که هستین خوب و خوش باشید. به کانال خوب بدانیم خوش آمدید. من در این برنامه قصد دارم به شما دوستان عزیز کمی از ابزارهای فتوشاپ رو معرفی کنم و امیدوارم قابل پسند شما دوستان باشد و اگر قابل پسند شما دوستان بود لطفا کانال من رو سابسکرایب کنید. بریم با هم دیگه انجام بدیم. خب وقتی که شما برنامه فتوشاپ رو که باز میکنید، همینطور که میبینید محیط فتوشاپ قسمت بغلش سمت چپش ابزارهای کار است که ما میتونیم با این ابزارها بر روی عکسمون طراحی یا ویرایش های جدید انجام بدیم. خب من میام اینجا با گرفتن کنترل او عکس پنجره اوپن رو باز میکنم و عکس مورد نظرم رو وارد فتوشاپ میکنم. گرچه شما میتوانید این عکس رو از طریق فایل و گزینه اوپن هم وارد کنید داخل فتوشاپ و اما من از صفحه کلیدم این کار کردم. خب گزینه دوم اسمش هست رکتانگلر. گزینه اول من انتخاب میکنم که مربع شکل است. میام این قسمت از عکس رو انتخاب میکنم مثل سر جیمکری. خب من الان سر جیمکری رو انتخاب کردم و انتخاب کردن با این ابزار این است که شما قسمت سمت چپ موستون رو نگه میدارین و آن رو میکشین تا قسمتی که بخواین کپی کنید. من این کار کردم. الان میام از روی صفحه کلیدم کنترل سی میزنم همزمان با هم دیگه و کنترل وی. این به این معنی است که من از این قسمت کپی و پست گرفتم. دوباره میام از قسمت بالا مفتول انتخاب میکنم. بله دوستان عزیز، همینطور که مشاهده میکنید من الان یک قسمتی از این عکسی که انتخاب کرده بودم رو کپی گرفتم به این شکل مربع. خب الان این دوباره اینجا ابزارهای مختلفی هستین در این قسمت مثل رکتانگولر که الان بهتون گفتم، الیپتیکال، سینگل رو و سینگل کالم. من میام دوباره الیپتیکال انتخاب میکنم. الیپتیکال فقط اسمش است، به این معنی است که شما میتوانید یک دایره شکل بکشید. مربع شکل دیگه نه، دایره شکل. دوباره کارایش همون است مثل کنترل سی و دوباره کنترل وی و قسمت مفتول باید انتخاب کنید برای جابجاییش. بله دوستان عزیز، همینطور که مشاهده میکنید الان من این قسمت انتخاب کردم و کپی و پست شد. خب اینو من دوباره پاک کردم. گزینه پایینش همینطور که مشاهده میکنید یه ابزارهایی هست به اسم لاسو تول، پولیگونال تولز، پولینیکال لاسو تولز، ببخشید مگنتیک لاسو تولز. شما هر گزینه که اینجا بخواید دوباره انتخاب میکنید و میتوانید عکستان رو بروش یا قیچی کنید. من دوباره این گزینه اول انتخاب میکنم و میام قسمتی از این دفعه از دست جیمکری رو میبرم. تموم شد. دوباره همین کنترل سی و کنترل وی، عکس اضافه شد قسمت موز. بله دوستان عزیز، این دفعه این قسمت دیگه کپیش نمیکنه، همینطور که مشاهده میکنید کلا اونو قیچی میکنه، یعنی بر میداره اون عکس از اون چیزی که اصلیش هست کلا برداشته شد مثل این دست جیمکری. اینجا باز ابزارهای دیگه هم هست که همینجوری که میبینید بهتون گفتم. مثلا این قسمت پولیگونیکال لاستو رو انتخاب میکنم. این قسمت اینطوری است که من یه نقطه ایجاد میکنم، بعد دوباره اون با کلیک کردن سمت چپ موسم استاپ میکنم و دوباره ادامه میدم به این شکل. بله دوستان عزیز، تمام. این که وقتی به هم دیگه میچسبانم دوباره کنترل سی کنترل وی از روی صفحه کلیک و موف تول. این به این شکلی که من خواستم اینو قیچی کنم قیچی شد و کپی و پست شد. خب دوباره این قسمت یک گزینه دیگه است. من میتوانم بیام اینجا این مربع شکل رو انتخاب کنم روی این قسمت عکسم، برم قسمت براش تول، پنسل تول، کالر ریپلیسمنت تول، میکسر براش تول. این براش تول رو انتخاب میکنم و میام روی این قسمت عکسم رنگ آمیزی میکنم. فقط داخل اون دایره عکسمون رنگ آمیزی میشه، بیرونش قادر به رنگ آمیزی نیست، به خاطر که من این قسمت عکس فقط انتخاب کردم. بعضی موقع است بعضی جاها رو میخواین عکس رنگش رو تغییر بدین یا که قسمتش خراب است میخوایم رنگش رو درست کنید، این بهترین ابزار است که شما میتونید انجام بدین. و با کلیک کردن بر روی زوم میتونید اون رو زوم کنید و تا چه اندازه رو ببینید.
میتونید فیت آن اسکرین دوباره به حالت اول، یکی دوباره 100% زوم بشه، 200% زوم بشه، پرینت سایز بشه، زوم این بشه، زوم اوت بشه. زوم این دوباره زوم میشه، زوم اوت دوباره از حالت زوم میاد بیرون. خب این از این. وقتی شما یک عکس رو انجام دادین و قابل پسندتون بود و می‌خواستین ذخیره کنید، قسمت بالا گزینه فایل، اکسپورت از کلیک میکنید، پنجره اکسپورت از باز میشه. قسمت اول فرمت، بر فرمتی که خواستین میتونید عکس رو ذخیره کنید، کوالیتیش میتونید تغییر بدید، سایزش رو میتونید تغییر بدید و قسمت آخر میذارین اکسپورت، میره برای ذخیره. اسمش رو میتونید در این قسمت تغییر بدید و هر جایی که خواستین ذخیرهش میکنید، سیف رو میزنید و ذخیره میشه. ممنونم دوستان عزیز، امیدوار هستم قابل پسند شما دوستان بوده باشه و اگر قابل پسند شما دوستان بود لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید. ممنون، روز شب خوبی داشته باشید. تا برنامه بعدی.